ده‌ها هزار نفر از مردم بلاروس دیگرباره به خیابان‌های شهر مینسک ریختند و استعفای رئیس جمهور الکساندر لوکاشنکو را طلب کردند. تهدید مقامات برای استفاده اسلحه آتشفشان هم مانع آنها نشد. روز پنجشنبه سردار ریاست مبارزه با جنایت‌های متشکلانه و رشوه‌خواری در بلاروس تظاهرگران را بندیت‌ها نامید و گفت که البته ما بر ضد آنها از اسلحه از جمله اسلحه آتشفشان استفاده می‌بریم و به شکل انسانی. خبرگزاری اینترفکس نوشت که در تظاهرات 30,000 نفر شرکت کردند. سازمان حامی حقوق وسط میگوید بیشتر از 100 نفر دستگیر شدند. تظاهرات عمومی در بلاروس که هفته هاست ادامه دارد بعد از انتخابات پرزیدنتی روز 9 آگوست شروع شد. مقامات گفتند که الکساندر لوکاشنکو که از سال 1994 بلاروس را رهبری میکند 80% رأی مردم را به دست آورده است. مقامات انتظامی تاکنون بیشتر از 13,000 نفر از جمله چند فعال مخالفان را که در کشور ماندند دستگیر کردند. سویتلانا تیخانوفسکیا پیشوای مخالفان که به لیتوا گریخت از لوکاشنکو خواست است که تا 25 اکتبر استعفا بدهد. در عکس حال مردم به کارشکنی عمومی آغاز میکنند.